مسئله 395. توی این مسئله یک بالابری هست، این قطعه آبی رنگی که توی تصویر مشخصه که همینطور که میتونه بالا بره پایین نمیتونه برگرده، چون این دندونه این قسمت این گیره توی این نقطه C گیر میفته هرچی بره بالا. و صورت سوال میگه که اگر مقدار L یا نیروی L به این بالابر وارد بشه، مقدار B رو طوری تعیین کنید که این عکس العمل‌ها تو تکیهگاه A و B با هم برابر بشه. خب اتفاقی که میفته اینه که من اگر بخوام قطعه آبی رنگ رو تحلیل بکنم، اینجا یک نیرو دارم که به پین C وارد میشه، یک نیروی L توی این نقطه دارم، یک نیروی F اینجا دارم و یک نیروی F دیگه اینجا. این مقادیر این دوتا نیرو رو F گذاشتم به خاطر اینکه صورت سوال داره میگه میخوایم این دوتا مقدار با هم برابر باشه. خب اول برم این نیروی F رو تجزیهش بکنم به نیروی FSC اسگذاری بکنم. FSC رو تجزیهش بکنم به مؤلفه های عمودی و افقیش. برای این منظور میرم این رابطه تتا رو پیدا میکنم. تانژانت تتا میشود نسبت ضلع مقابل به مجاور. خب میتونم تانژانت معکوس بگیرم، میشه تانژانت معکوس 3 تقسیم بر 2 تانژانت معکوس 1.5 میشه 56 و 3 دهم. 56 و 3 دهم درجه. خب پس اینجا می شود FSC سینوس تتا یا 56 و 3 دهم، اینجا می شود FSC کوسینوس تتا. خب حالا روابط رو می نویسم برای این قطعه آبی رنگ. یه رابطه داریم سیگما F X برابر با 0. خب ببینیم از این رابطه چی به دست میاد. در جهت X چی داریم؟ در جهت X یه مؤلفه افقی برای FSC داریم و دو تا دونه نیرو هم به سمت چپ که اینا بایستی با هم در حال تعادل باشن. پس می نویسم FSC کوسینوس 56 و 3 دهم برابر با 2 تا F. این یه رابطه. خب تو این رابطه هم FSC مجهوله هم F مجهوله. رابطه دیگه که دارم سیگما FY برابر با 0. خب سیگما FY برابر با 0 چی به من میده؟ مؤلفه عمودی در جهت مؤلفه FSC در جهت عمود FSC سینوس بایستی با L با هم برابر باشه. پس می نویسم L برابر با FSC سینوس 56 و 3 دهم درجه. خب این هم یه رابطه. پس یه رابطه اینجا داریم، یک رابطه هم اینجا. من از این رابطه دوم میتونم مقدار FSC رو حساب کنم. FSC میشود چقدر؟ FSC میشود L تقسیم بر سینوس 56 و 3 دهم. خب میتونیم FSC رو تو این رابطه بالا بذاریم و مقدار F رو هم به دست بیاریم. قبل از اینکه این کارو بکنیم بریم رابطه سوممون رو هم بنویسیم. اگر نیاز بود برمیگردیم این اطلاعات رو به دست میاریم. خب رابطه دیگه‌ای که داریم اینه که داریم سیگما M مساوی با 0. من گشتاور رو حول نقطه C می نویسم، مساوی 0 قرار میدم. حول نقطه C. خب پس گشتاور حول نقطه C مساوی با 0. مقدار FSC سینوس و FSC کوسینوس حذف میشه. L و این دوتا F ها باقی میمونن. خب L گشتاور پاد ساعتگرد ایجاد میکنه حول نقطه C. من علامت ساعتگرد رو مثبت میگیرم، پاد ساعتگرد رو منفی. پس میشه منهای L ضرب در بازو فاصلش تا نقطه C چقدر هست؟ میشود B 7 رو ازش کم کنیم. این فاصله رو هم بایستی ازش کم کنیم. فاصله توی تصویر مشخصه که برابر با 2 اینچه. پس می شود L ضرب در B منهای با 9 یه 7 اینچ و یه دونه 2 اینچ. L ضرب در B منهای 9 با علامت منفی. خب دیگه چی داریم؟ یه F هم این پایین داریم که کمکش میکنه. این هم علامت مثبت چون ساعت گرده، ببخشید علامت مثبت چون ساعت گرده. یه F هم این پایین داریم که گشتاور ساعت گرد ایجاد میکنه حول نقطه C. پس میشه به اضافه F ضرب در فاصلش هم 8 اینچ هست. این مقدار مساویه با این F، چون این F معکوس داره گشتاور ایجاد میکنه، مساویه با F ضرب در بازوش هم که هست 20 منهای 8 یعنی 12 اینچ. پس ضرب در 12. خب میتونیم این رابطه رو ساده بکنیم. L ضرب در B منهای 9
مساوی با این 8F رو میبرم سمت چپ تساوی مساوی با 4F. خب برای اینکه مقدار B رو به دست بیارم من لازمه که مقدار F رو داشته باشم بر حسب L. پس میام و از این رابطه اینجا این رابطه رو توی رابطه بالایی توی رابطه FSC جایگذاری میکنم تا مقدار F رو بر حسب L به دست بیارم. پس می نویسم FSC کوسینوس 53 FSC رو مقدارش رو دارم L سینوس 56 و 3/10. این FSC ضرب در کوسینوس 56 و 3/10 برابر با 2F. خب پس میتونم حالا F رو بر حسب L به دست بیارم. این رو ساده بکنم، سمت چپ میشه 1 تقسیم بر سینوس 56 و 3/10 ضرب در کوسینوس 56 و 3/10 تقسیم بر 2 هم انجام بدم. پس F میشود ممیز 33 L. پس F شد 33 L. خب میتونم این رو بیام این پایین جایگذاری بکنم. پس مساویه با 4 ضرب در ممیز 33 L میشود. خب 4 ضرب در 33 L رو محاسبه کنم. 4 ضرب در ممیز 33 میشه 1 و 32 L. 1 ممیز 32 L. خب حالا سمت چپ چی دارم؟ L ضرب در B. میتونم L هاش رو هم یک مرتبه ساده کنم دیگه. این L رو از سمت راست با این L از سمت چپ ساده میشه B منهای 9 برابر با 1 ممیز 33 و میتونیم B رو از این رابطه به دست بیاریم. B میشه 10 ممیز 33 10 ممیز 33 اینچ مقدار B هست، برای اینکه نیروها توی A و B با هم دیگه برابر باشه.